هر کسی که میخواد تو رو نجات بده خودش اسیره و هر کسی که میخواد تو رو خوشبخت بکنه بدون شک خودش بدبخته و هر کسی که میخواد تو رو به بهشت برسونه هیچ شکی نکن که خودش در جهنم به سر میبره. اگر نجاتی میتونست برای تو وجود داشته باشه همانا نجات تو از همه اون ایده ها، باورها و اعتقادهای نجات بخش باید باشه. این که تو باید از ایده نجات و از ایده رهایی و آزادی به طور مطلق رها و آزاد بشی. تو باید از نجات دهنده ها بگریزی، باید فرار کنی. از همه بهشت ها باید گریزان باشی و از همه سعادت ها و از همه خوشبختی ها یک بار و برای همیشه گذر کنی. اگر چنین اتفاقی در همه یک اتفاق بودن در وجود تو اتفاق بیفته و همه وجودت رو بگیره، اون وقت تو دیگه هیچ وقت نمیخواهی که آزاد باشی، هیچ وقت نمیخواهی که نجات پیدا کنی. اون اتفاق نمیتونه در فرداها در انتظار و در امیدها و در آرزوها به وجود بیاد، بلکه اون اتفاق تنها در اتفاقی در همه زنده بودنت در همین لحظه نفسگیر باید اتفاق بیفته. یعنی هیچ گونه زمانی در رسیدن، شدن و بودن نباید وجود داشته باشه، چرا که زنده بودن نمیتونه در هیچ زمانی جای بگیره. زنده بودن نه دیروزی داره و نه فردایی و نه زمان حالی. به عبارت دیگر اون چیزی که زنده هست نه گذشته رو میشناسه، نه حال و نه آینده. زنده بودن مرگ همه تقاضاها و انتظاراته. زنده بودن تنها یک اتفاقه. ببینید، کلمات نمیتونن لایه‌های مرده تاریخ تقاضاهای تکراری رو در تو به آتش بکشن. مهم نیست چقدر از کلمات استفاده بشه، چرا که کلمات خودشون مرده هستند و میخوان که مرده هم بمونند، چون کلمات اگر مرده نمونند نمیتونن کلمه باقی بمونند. کلمات مردگانی هستند که در آرزوی زنده بودن به خودشون تداوم میدن، یعنی همیشه در آرزوی رسیدن، شدن و بودن باید باشند. آرزویی در رسیدن به کجا؟ به ناکجا آباد و در زمانی بس بی انتها و بی پایان. مرز یک دیوانه و یک نجات دهنده بسیار نازک و باریکه. دیوانه کسی است که یک تشخیص ساده در همه باورها و اعتقادات خلق کننده تو در همه اون فرهنگی است که تو را در امتداد و تحکیم خودش به خدمت میگیره، در صورتی که نجات دهنده از یک دیوانه بس دیوانه تره، چرا که میخواد خودش رو در همه فرهنگی که در ماهیت و بنیان اسارتش همون نجات دهنده را به زایش در میاره، در خدمت نجات تو در باز تحکیمی و باز تداومی همون فرهنگ در بیاره.
راه و رسیدن به اون هدف همه یک دروغه و هدف دروغی است بس بزرگتر و تو و نجات دهنده توهمی در بزرگترین دروغ در دیدن یک دیوانه. باید فراموش کرد همه کتاب‌های آسمانی و نوشته‌ها و احادیث مقدس رو. همه جستجوی تو سرابی است که هرگز به اون نخواهی رسید، زیرا که جستجو فقط و فقط به دنبال خودش در ابدیتی به نام جستجو هستش. به عبارت دیگر یک ابدیتی است در ساختار آرزوهای نارسیدنی. همه باورها و اعتقادات باید در عمیق‌ترین وجود زنده تو در بزرگترین آتش هستی با آتش کشیده شوند و خاکستر گردند تا اینکه وجود تو بتونه از اونها رها بشه. اما این یک هدف نیست که تو بتونی به اون برسی و اینکه همه اون چیزی که به عنوان تو فهمیده میشه و کسی به نام تو رو در اون مرکزیت میسازه، همراه با همه اون اعتقادات و باورها و در درون همه اونها باید به نابودی برسه. آنچنان نابودی و محو شدنی که دیگر هرگز اثری از اونها در حافظه تاریخ مرده، پوسیده و مومیایی شده انسانیت در همه اون فرهنگی که همون انسانیت رو ساخته دیگه به هیچ وجه شکل نگیره و قرار نگیره. همه این اتفاق، همه تبلور وجودی تو در همه آن چیزی است که هرگز فرصت شکوفایی نداشته. این که تو همه اون چیزی هستی که همواره در آرزو و جستجویش بودی. این که تو در جدایی ناپذیریت از همه زنده بودن رها و آزاد از هر جستجویی و تقاضایی هستی. این که هیچ نیرویی در خارج از تو نیست که در تو نباشه. این که هیچ نیرویی نمیتونه هستی رو در هستی بودنش از وجودت جدا بکنه. هیچ نیرویی. در این اتفاقه که تو در وجود زنده بودن خودت آشکار میشی و همه سنت ها، همه فرهنگ ها و همه عرف در تو به یک باره تمام میشن. بازی ها برای همیشه به پایان میرسند. همه اونها در همه آنچه که میدانند و میخواهند که باز و باز هم بدانند و همواره تکرار شوند. دیگر هیچ کتاب مقدسی، هیچ پند و اندرزی، هیچ راه و روشی، هیچ آموزشی، هیچ مکان و جایی و هیچ اعتقادی در داشتن، شدن و بودن وجود نخواهد داشت. خاکستر شدن همه وجودت، منظور همه اون چیزی که تو رو به عنوان تو به خودت میشناسونه، در همه جستجوهایت و خواسته هایت تبلور بوی ناآشنای زنده بودنه. بوی هیچ ندانستن و هیچ نفهمیدن، بوی هیچ نگفتن در همه اون شعور ممکن، آن شعور هستی، آن شعور زنده، شعوری که هیچ چیزی برای گفتن نمیتونه داشته باشه. چرا نمیتونه چیزی برای گفتن داشته باشه؟ زیرا که زنده است و زنده بودن همه وجود تو در نابودی کسی به نام تو.